ازت بپرسم از زندگی چی میخوای؟ و تو جواب بدی که میخوام خوشبخت باشم، یه خانواده عالی و شغلی که دوست دارم رو داشته باشم، جوابت اونقدر متداول و قابل انتظاره که هیچ معنای خاصی نداره. همه خوششون میاد حال خوبی داشته باشن، همه دوست دارن یک زندگی بیخیال شاد آسون داشته باشن، عاشق بشن و روابط فوق‌العاده داشته باشن، خوشتیپ باشن، پول خوب در بیارن، محبوب باشن و قابل احترام. ولی همه اینها رو میخوان. کی هست که نخواد؟ خواستنش کاری نداره. سوال جالبتر، سوالی که بیشتر مردم هیچ وقت بهش توجه نمیکنن اینه: چه رنجی در زندگیت میخوای؟ برای چه چیزی میخوای به آب و آتیش بزنی؟ چون این سوال بهتر مشخص میکنه که زندگیت به کجا میخواد برسه و چه شکلی میشه. برای مثال بیشتر آدم‌ها دوست دارن گوشه شرکت بنشینن و کلی پول در بیارن. ولی هر کسی دلش نمیخواد هفته‌ای 60 ساعت کار کنه، هر روز 3 ساعت از خونه تا سر کار تو راه باشه، کاغذ بازی‌های حال به هم زن و سلسله مراتب چندشاور سازمانی رو تحمل کنه و تا لحظه فرار از اون 4 دیواری جهنمی رنج بکشه. بله رفیق، چون خوشبختی و شادکامی به تقلا نیاز داره. شادکامی از درون مشکلات به بار میشینه. خوشنودی که همینجوری مثل گل نرگس یا رنگین کمون از زمین سبز نمیشه. رضایت واقعی و معنای پایدار از طریق انتخاب و مدیریت پیکارهای زندگیمون به دست میاد. چه در حال رنج کشیدن از اضطراب مزمن باشید یا از تنهایی، اختلال وسواس فکری یا رئیس کله خرتون سر کار، راهکارش در پذیرش و مدیریت فعالانه این تجربه های منفیه، نه در تفره رفتن ازشون، نه در نجات پیدا کردن از دستشون. اگر هیکل قشنگ میخوای بهش نمیرسی مگر اینکه به استقبال درد و فشاری بری که ساعتها زندگی در باشگاه روی بدنت و ذهنت تحمیل میکنه. بهش نمیرسی مگر اینکه عاشق محاسبه و تنظیم کالری غذایی بشی که میخوری. یا شاید هم میخوای کسب و کار خودت رو راه بندازی. ولی کارآفرین موفقی نمیشی اگر برای ریسک، عدم قطعیت، شکست‌های پی در پی، ساعت‌های کاری زیادی که ممکنه بی نتیجه بمونه، احترام خاصی قائل نشی. و اگه یک پارتنر، یک همدم میخوای، راه سختی در پیش داری. یه آدم عالی رو به خودت جذب نمی کنی مگر اینکه به استقبال تلاطم‌های عاطفی و پس زده شدن‌ها بری. تنش‌های سکشوال که هیچ وقت آروم نمیگیرن و بدون پلک زدن به تلفنی خیره بشی که هیچ وقت زنگ نمیخوره. این بخشی از بازی عشقه، نمیتونی برنده بشی اگه بازی نکنی. چیزی که موفقیت شما رو تعیین میکنه این نیست که از چی میخوای لذت ببری. سوال مرتبط تر اینه که چه دردی رو میخوای تحمل کنی. مسیر شادکامی پر از چاله چوله و پر از شرمساریه. مجبوری یه چیزی انتخاب کنی. نمیتونی یک زندگی بی درد داشته باشی. همیشه که نمیشه گل و بلبل باشه. لذت سوال آسونیه و یه جورایی جواب هممون شبیه به هم دیگه است. سوال جالبتر همونیه که از درد حرف میزنه. اون چه دردیه که میخوای تحمل کنی؟ این همون سوال سخت تعیین کننده است. همون سوالی که تو رو به جایی میرسونه. همون سوالی که میتونه دیدگاهی رو عوض کنه و حتی زندگی رو. همون چیزیه که من رو من و تو رو تو میکنه. همون چیزیه که ما رو تعریف میکنه و ما رو از هم جدا میکنه و در نهایت ما رو به همدلی میرسونه. تقریبا در طول کل دوران نوجوانی و جوانیم در مورد اینکه یک موزیسین، دقیق تر بگم یک ستاره راک بشم، رویا پردازی میکردم. هر موزیک خفن راک میشنیدم چشمامو میبستم و خودم رو باهاش روی صحنه تصور میکردم که گیتاریستش منم و تماشاچی‌ها مات و مبهوت هنر سرپنجه های من شدن و جیغ و داد میکنن.
برای من سوالی که مطرح بود از جنس چی میشد اگه جلوی کلی تماشاچی پر سر و صدا بنوازم نبود، بلکه این بود که کی وقتش میرسه. براش کلی برنامه ریخته بودم. اول باید مدرسه رو تموم میکردم، بعد باید کمی پول در می آوردم تا دم و دستگاه لازم رو بخرم. بعدش باید وقت آزاد برای تمرین کردن پیدا میکردم. بعدش باید با این و اون ارتباط میزدم و بند تشکیل میدادم و کلنگ پروژه اولم رو میزدم. بعدش هیچی. با وجود اینکه تقریبا نصف عمرم در مورد این قضیه رویا پردازی کرده بودم، ولی هیچ وقت در واقعیت نشد که بشه و خیلی زمان و انرژی از من برد تا بالاخره فهمیدم چرا. چون هیچ وقت واقعا نمیخواستمش. من عاشق نتیجه بودم، نواختن روی صحنه ها، هلهله آدم ها، اینکه سالن رو بتر کنم، ولی عاشق مسیر ماجرا نبودم و به همین دلیل تو شکست خوردم بارها و بارها. یک کوه رویا داشتم و 1 کیلومتر تا صعود به قله، ولی خیلی زمان برد تا بالاخره فهمیدم که من خیلی صعود رو دوست نداشتم. فقط خیلی دوست داشتم خودم رو روی قله تصور کنم. روایت‌های متداول فرهنگ امروز احتمالاً به من میگن که خودم باعث شکست خودم شدم. واقعیت اینه که من فکر میکردم یه چیزی میخوام، ولی بعداً مشخص شد که نمیخوامش. همین. من پاداش رو میخواستم، نه تلاش رو. نتیجه رو میخواستم، نه فرایند رو. مقصد رو میخواستم، نه مسیر رو. عاشق مبارزه نبودم، فقط عاشق پیروزی بودم. ولی زندگی واقعی اینجوری جواب نمیده. چیزهایی که براشون تقلا میکنی تو رو تعریف میکنن. این قضیه ربطی به قدرت اراده یا شجاعت نداره. نمیخوام نصیحتتون کنم که نابرد رنج گنج میسر نمیشود. این ساده ترین و بنیادی ترین عنصر زندگی ماست. پیکارهای ما تعیین کننده موفقیت های ما هستند. مشکلات ما نه تنها خالق شادکامی های ما هستند، بلکه مشکلاتی یه ذره بهتر و یه جورایی سطح بالاتر رو برامون به ارمغان میارن. همونطور که میبینید این یک مارپیچ صعودی بی انتهاست و اگر فکر میکنی هر جایی که دلت خواست میتونی توقف کنی و بیخیال صعود بشی، اون وقت فکر کنم یک نکته مهم رو نگرفتی. چون لذت کل ماجرا در خود صعوده.